اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. خدا رو شکر میکنم توفیق داریم 30مین برنامه ملاقات رو در خدمت شما عزیزان باشیم. الحمدلله ویژه برنامه ملاقات با توجه به بازخوردایی که از شما عزیزان داریم تونسته تأثیر بسزایی داشته باشه در آشنایی بیشتر شما با فرهنگ اقامه نماز در قرآن کریم. من یه بدون تعارفی رو دوست دارم اینجا خدمتتون عرض کنم، اونم این که بدونید، حالا چون برای بعضیا یه مقدار شاید سوال هم باشه که چرا ما داریم میپردازیم به یک بحث موضوعی مثل نماز و مباحث پیرامونی اون، بدونید که بنده و تیم رسانه‌ای که داریم این برنامه رو تلاش میکنیم مهیا کنیم، تقدیم نگاه شما کنیم، قبل از هر کسی خودمون داریم از این محتوا استفاده میکنیم. به طور ویژه راجع به خودم میخوام حرف بزنم. من پیش بینیم این نبود، حتی درباره خودم پیش بینیم این نبود که این مقدار نگاه هم به نماز تکامل پیدا کنه با مباحث قرآنی. خب الحمدلله تا یه حدی با قرآن آشنا و مانوس بودیم، هستیم، ولی چون زاویه نگاه من موضوعی نبود، درباره مقوله نماز به طور خاص مطالعه و تدبر نکرده بودم، بسیاری از نکاتی که الان و مسائل بسیار کلیدی و مهمی که در برنامه ملاقات گیر خودم میاد، حالا مطالعاتی که انجام میدم، مباحثاتی که میکنم، واقعا فکر نمی کنم با اون مطالعاتی که در گذشته داشتم حاصل شده بود. خیلی برای خودم تازگی داره، خیلی نگاه جامع تری رو در اختیارم گذاشته درباره نماز. به معنای حقیقی از انتخابی که انجام شده راضیم و از خدا میخوام که انشالله توفیق التزام عملی به من و به شماها عنایت کنه و امیدوارم شماها هم همین احساس رضایتمندی رو از این بحث داشته باشید. نماز مهمترین محور از محورهای عبادی و رفتاری برای همه ماست. اقامه نماز مسئله بسیار کلیدی و بسیار مهمیه که انتخاب شده، بهش پرداخته میشه، جامعیت خاصی هم داره. یعنی به خیلی از مسائل دیگه میبینید ما به مناسبت نماز پرداختیم. من که فکر میکنم الحمدلله خیلی با برکت بوده و احساس میکنم انشالله این برکت از این بیشتر هم خواهد شد. تقریبا ما تو بررسی آیات مربوط به نماز در قرآن کریم، اون سیاقهای مربوط به نماز، تقریبا میتونم بگم حدود 2/3 راه اومدیم. ما حدود 30 برنامه در خدمتتون بودیم، بله 3/5 بگم 30 برنامه در خدمتتون بودیم. فکر میکنم هنوز در حدود 20 برنامه هم در خدمتتون خواهیم بود تا این دور مطالعات قرآنیمون درباره فرهنگ اقامه نماز کامل بشه انشالله. تازه بعدش میخوایم سوره های مربوط به نمازو که 2 سوره مهم معارج و ماعون هست، اونو دوباره با هم کار کنیم و بعد از اون تدبر در افعال و اذکار نماز رو با هم داشته باشیم تا ببینیم انشالله خدا چی روزیمون میکنه. دوست دارم قبل از شروع بحثای ملاقات 30 یه مطلبی رو هم با شما عزیزان در میون بذارم و بعدش انشالله با هم دیگه استفاده کنیم از محضر قرآن کریم، سوره مبارکه حج و آیاتی که انشالله توی این برنامه در خدمتتون خواهیم. ببینید، کار رسانه‌ای خیلیاتون باش آشنایی دارید، شاید بعضی از شما عزیزان هم چندان با کار رسانه‌ای و اون ریزه‌کاری‌هاش آشنایی نداشته باشید. من حالا فکر میکنم بدی نباشه یه مقدار راجبش با هم صحبت کنیم. کار رسانه‌ای بخش محتواییش که جای خود داره، از مطالعه و بررسی و تحقیق و مباحثه و به هر حال جستجوی مطالب مناسب برای اینکه در یک بسته‌بندی خوب تقدیم نگاه شما بشه تا تهیه پاورپوینت و تمام اینا، این یه مسیریه که باید طی بشه، مسیر تولید محتوا. بعد از اینکه تولید محتوا شد، خب باید ضبط بشه. اون چه که ضبط میشه باید با 2 دوربین بعد بره نمیدونم تدوین بشه، آماده بشه که در پلتفرم های مختلفی که پیش بینی شده بارگذاری بشه، در اختیار شما قرار بگیره،
به لحاظ پوشش خبری قبل و بعد از این ضبط و تدوین کارهای خاص خودشو داره، یه چک لیست مفصلی داره که دونه دونه اون کارها باید هر کدوم در وقت خودشون انجام بگیرن و اونها هم میتونه مقدمه سازی کنه تا این کار به نحو مناسبی در اختیار شما عزیزان قرار بگیره. بعد از همه اینها تهیه و تولید کلیپ های کوتاهی که اونا بتونه نکته های مهم یا اون زوایای دید خاص رو بتونه در اختیار شما قرار بده، شما بتونید ازش به عنوان محتوای تبلیغی برای دعوت دیگران استفاده کنید یا به هر حال یادآوری باشه برای خودتون یه نکته هایی، چون همه که میدونید این انگیزه یا فرصت رو ندارن بیان تمام این برنامه ها رو به طور کامل ملاحظه کنن. گاهی یه تلنگری، یه مطلبی از گوشه همین برنامه ها میتونه بسیار مؤثر باشه برای بعضی از افراد، اونا رو بکشونه توی این وادی یا حداقل به اندازه خودش دست اونها رو پر کنه و تأثیر خودش رو داشته باشه. حالا بحث تهیه سوال و برگزاری مسابقه و پشتیبانی های فضای مجازی که باید صورت بگیره، یه تیم 5-6 نفره در اختیار این پروژه قرار میگیرن، مرتب کار میکنن، یعنی کار جدی و مجاهدانه خالصانه یه تیم حداقل 5-6 نفره. حالا اگر هم پشتیبانی ها رو حساب کنم بیشتر از این حرف هست. زیر ساخت های سایت و کانال ها و دیگر رو فعلا اشاره نکردم. مستقیم مثلا با همین برنامه ملاقات دست کم 5-6 نفر مرتب شبانه روزی در حال خدمت گذاری هن. این که هفته یک بار این برنامه منتشر میشه، پخش میشه، مساوی با این نیست که هفته یک بار یا یک روز کار میشه. واقعا در تمام طول هفته این افراد دغدغه‌مندانه پیگیری میکنن، چه در حوزه‌های محتوایی چه در حوزه‌های فنی، که این کار به نحو احسن آماده بشه و تقدیم حضور شما بشه. الحمدلله من به نوبه خودم در واقع راضیم از نتیجه کار و موفقیت آمیز میبینم اون رو، هرچند هنوز برای پیشرفت بیشتر میدونم راههایی داریم باید طی بکنیم و انشالله ما تو مسیرش هستیم. همینجام از طرف خودم و شما عزیزانی که دارید این برنامه رو دنبال میکنید، از همه عزیزانی که زحمت میکشن، تیم رسانه‌ای محترمی که واقعا پای کار ایستادن، کمال تشکر رو دارم و امیدوارم خدا انشالله براشون جبران کنه و برای شماهایی که حامی هستید. همین توضیحاتی که براتون دادم میخواستم بگم ببینید کار رسانه‌ای نیازمند پشتیبانی مالیه. ما از هیچ جایی، مجموعه رسانه‌ای تدبر، از هیچ ارگانی، نهادی بودجه‌ای بابت فعالیت‌های رسانه‌ای دریافت نمی‌کنه. فعالیت‌های رسانه‌ای پرهزینه است. به لحاظ تجهیزات استودیو طراحی شده، حالا با کمترین هزینه ما استودیو ساختیم، اما به هر حال استودیو طراحی شده، از نظر نور، از نظر صدا باید تنظیم باشه. یه نفر اینجا پشت صحنه ما رو ببینه متوجه میشه که با کمترین امکاناتی سعی کردیم بهترین خروجی از کار در واقع به دست بیاد و شماها بیشترین استفاده رو بتونید داشته باشید. اما همین امکانات کم هم خیلی وقتا تجهیزاتی باید تهیه بشه، خیلی وقتا افرادی باید به عنوان مشاور یا متخصص وارد کار بشن، زحمت بکشن، وقت بگذارن، مستلزم حمایت‌های مالی بیشتر شماست. من از این بابت که این کار بر گرده خود ما مردمه خوشحالم، خدا رو شاکرم. حالا اینکه میگم بودجه های دولتی و امثال اینا نیست، از باب گلایه نمیگم، هرچند جا داره واقعا بودجه های خیلی بیشتری صرف مسائل فرهنگی بشه، ولی اون کاری که از عمق ایمان و باور ما مردم بیرون میاد خیلی آثار عمیق‌تر و ماندگارتری داره. بالاخره ما هم به دینمون دین داریم و ما هم به انقلابمون مدیونیم، ما هم به قرآن کریم مدیونیم، به اهل بیت علیهم السلام مدیونیم. باید سهم خودمون رو داشته باشیم، نقش خودمون رو ایفا کنیم. به نظرم از ما پذیرفته نخواهد بود فردا که آقا شما چی کار کردید بگیم نه ما خیلی کار خاصی نکردیم، بیشتر استفاده کردیم. خیلی از شماها تا همینجا حامی بودید، با حمایت‌های شما این کار انجام شده، به جایی رسیده، ولی همچنان ما از شما تقاضا داریم برای قرآن، برای اقامه نماز، برای اقامه فرهنگ اهل بیت علیهم السلام تو میدون باشید. هم خودتون حمایت کنید از طریق نظر فرهنگی که در سایت قرارگاه نهضت مردمی تدبر آموزی پیش بینی شده، یا به هر حال از طریق
کمک های تبلیغیتون دیگران رو دعوت کنید، اونها رو هم تشویق کنید. الحمدلله در سایت قرارگاه هم انواع روش های کمک به فرهنگ تدبر پیش بینی شده. وجوهاتی دارید میتونید از این سایت برسونید، احیانا نیت خیری دارید برای آموزش میتونید از همین سایت اقدام بکنید، میتونید برای رسانه اقدام کنید. من گفتم نظر فرهنگی اون جنبه رسانه‌ای رو تضمین میکنه. پس منتظرم انشاءالله بعد از این هم همونطوری که تا حالا بودید با قوت بیشتر، اما از حمایت شما انشاءالله برخوردار باشیم و بتونیم خدمتگزار فرهنگ قرآن و اهل بیت باشیم و فرهنگ اقامه نماز بیشتر از قبل. حالا یه صلوات بفرستید با هم بریم در خدمت سوره مبارکه حج قرار بگیریم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. امروز میخوام راجع به مسجد باهاتون صحبت کنم. یعنی مقدمه مطلبم مسجده. نماز که میگیم مسجدم دیگه خانه نماز دیگه، محل اصلی عبادت، یاد خدا، ذکر، مسجد، جایگاه اقامه نماز، نماز جماعت، مساجده. راجع به مسجد در قرآن کریم نکته و مطلب زیاد اومده. یعنی قرآن چندین بار، بیش از 20 بار راجع به مسجد توش صحبت شده، اسم مسجد اومده. این نشون میده که چقدر مسئله مسجد در فرهنگ قرآن اهمیت داره و اون نگاهی که به مسجد تو قرآن کریم وجود داره گره خورده با توحید. یعنی مسجد پایگاه توحیده، پایگاه عبادت خدای یگانه، الله پرستی پایگاهشه. دیگه مهمتر از پرستش الله چیزی داریم؟ یعنی ما بنده ها فلسفه وجودیمون پرستش اللهه. اینو خدای بزرگ تو قرآن کریم فرموده و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. من جن و انس رو خلق نکردم مگر برای این که منو بپرستن. پرستش فلسفه خلقته. چرا به دنیا آمدیم؟ خدا را بپرستیم. حالا این خدا پرستی یا همون عبودیت قبلا معنی کردیم، یعنی خدا رو مالک خودمون بدونیم، خودمون رو متعلق به خدا بدونیم، تمام شؤون زندگیمونو، حالا فکری، قلبی، رفتاری، فردی، خانوادگی، اجتماعی، همه شؤون زندگیمون رو به تناسب رضای خدا تنظیم بکنیم. این میشه عبودیت، میشه پرستش. این عبودیت یه مناسکی داره. به مناسک عبودیت میگیم چی؟ میگیم عبادت. عبادت مناسک، آیین‌نامه و قوانینی است که در واقع برای عبودیت طراحی شده. مثل نمازمون، مثل روزمون، مثل خمس و زکاتمون، اینا عبادته که ما انجام میدیم. خب پایگاه اصلی عبادت مسجده. یعنی شما نگاه کنید، قانونی است که هدف خلقت تو این قانون داره تفسیر میشه. چیستی هستی، چرایی هستی، به کجا داره حرکت میکنه این هستی، من انسان چرا آمدم، کجا دارم میرم، چجوری باید برم، نقطه قانونیش مسجده. نمیدونم در ذهن شما چقدر تا حالا راجع به مقوله مسجد در واقع تأمل کردید، چقدر وقت براش گذاشتید فکر کنید. من فارغ از مطالعاتی که میشه درباره مسجد داشت و جنبندی هایی که میشه ارائه داد، میخوام یه مقدار راجع به مسجد به دلتونم مراجعه کنید. اونایی که اهل مسجدن، اونا خیلی راحت میتونن درباره حس و حالی که یک مسلمان موحد، یک مؤمن خداجو تو مسجد پیدا میکنه حرف بزنن. اونا جای خود. اما حتی کسایی که خیلی اهل مسجد رفتن نیستن و با مسجد انس چندانی ندارن، اینا وقتی برن تو محیط مسجد قرار بگیرن، برای لحظات و دقایقی که تو مسجد حضور دارن یک آرامشی رو تجربه میکنن که من مطمئنم بیرون مسجد قابل تجربه کردن نیست. این آرامشه به خاطر چیه؟ شنیدی میگن مسجد خونه خداست. خونه خدا بودن مسجد یعنی چی؟ خب خدا که همه جا هست. اینما تولوا فثم وجه الله. به هر طرف رو کنی خدا اونجا هست. خدا تو قلب ما هست، تو آسمون هست، رو زمین هست، همه جا حضور داره. پس اینکه مسجد خانه خداست یعنی چی؟ یعنی شما اون احساس حضوری که از خدا میتونی داشته باشی
بیشترین جایی که میشه حضور خدا رو احساس کرد اون تو مسجد، تو خونشه. خونه جایگاه حضور دیگه. برای ما آدما اینطوره. خدا که همه جا حاضره، پس همه جا خانه خداست، اما مسجد جاییه که شما میتونی اون حضور رو بیشتر از هر جای دیگه ای احساس بکنی و باهاش زندگی کنی، برای دقایقی، برای ساعاتی لمسش کنی. یه وقتی خونه بزرگترا میریم، بذار از اینجا مثال بزنم، خونه خودمون. مثلا شما رفتی سفر، مدت‌ها تو سفر بودی، با اینکه تو سفر هم بهت خوش گذشته، جاهای دیدنی رفتی، زیارتی رفتی، سیاحتی، اما وقتی میرسی به خونت یه نفس راحتی میکشی، میگی هیچ جا خونه خود آدم نمیشه. درست؟ این یک. حالا همین ماها یه وقتی مهمونی میریم خونه پدر، خونه مادر، خونه بزرگترا، این هفته یه بار داره میره خونه مادرش یا پدرش. وقتی میره اونجا قرار میگیره، به خاطر حس حضوری که از پدر و مادر داره، یه استراحت خاصی رو اونجا تجربه میکنه که اون باز تو خونه خودش هم پیدا نمیشه. اومده خونه مادرش، اومده خونه پدرش. خدا انشالله پدر مادرای شما رو حفظ بکنه، اگر از دنیا رفتن رحمت کنه. اما واقعا خونه پدر و مادر یه مأمنیه. حالا پدر و مادر که نشانه ها و آیه های خدا هستن که ما رو به دنیا آوردن، پرورش دادن، به ما محبت کردن، اما خالق ما یکی دیگه است، رازق ما یکی دیگه است. اگر پدر و مادر به ما محبت کردن، محبت وجودی اونها یه پرتوی بوده از محبتی که خدا به ما داشته، قلب اونها رو برای ما نرم کرده و اونها رو بهشون انگیزه داده که در خدمت ما باشن. اون خالق ماست. وقتی انسان خونه خالق بره، میتونم بگم برای کسی که معرفت داشته باشه به مسجد، قابل مقایسه با رفتن به خونه پدر و مادرم حتی نیست. رفتی به یه جایی که به یه معنایی میشه گفت در پناه اون خالق، در پناه اون رازق قرار گرفتی. قلب تو مشت او قرار گرفته، ذهنت در احاطه او قرار گرفته، وجود و جسمت در احاطه او قرار گرفته. مسجد چنین جایگاهی. حالا اینکه در اسلام چه نگاهی به مسجد هست و چقدر توصیه در راجع به مسجد داریم بماند. من فقط یکی دو تا نمونه رو براتون عرض میکنم. میگه آقا شما نماز اول وقت چقدر توصیه شده؟ نماز اول وقت مورد توصیه فراوانه. میگه اگر میبینی اول وقت تو خونه قراره بخونی، یه مقدار به تأخیر بندازی، میتونی بری مسجد، تو مسجد نمازتو بخونی. نماز تو مسجد ولو که اول وقت نباشه بهتر از نماز اول وقت تو خونه است. چه خبره تو مسجد؟ بیا مسجد. خدا میخواد بگه بیا خونه من، بیا خونه من، بیا تو پناه من قرار بگیر. یا در بعضی از روایاتمون داریم که فرموده کسی که همسایه مسجد باشه، این اصلا نمازش تو خونه نمیشه، این بره مسجد نماز بخونه. البته این روایت فقهی نیست بخواد بگه نماز باطل میشه تو خونه نماز بخونی، نه، ولی نماز کسی که همسایه مسجده اون وقتی نماز میشه که بره تو مسجد نماز بخونه. با مسجد رفیق باشیم، با مسجد مأنوس باشیم. مسجدها رو براتون مثال میزنم. مسجد محل، یکی از مسجدهایی که همه باید باش رفیق باشیم مسجد محله. بالاخره الان نزدیکای خونتون، کوچه بغلی، تو کوچه خودتون، یه جایی این دور و بر خونه شما مسجد پیدا میشه. چقدر رفت آمد میکنی؟ ترکش نکنیم. گاهی سر بزنیم، اگر همیشه هم نمیریم گاهی سر بزنیم. بعضی از نمازامونو که امکانشو داریم بریم تو مسجد بخونیم. خونه خداست، خدا همسایه‌مونه. این که ما بریم در پناه او قرار بگیریم، تو خونش وارد بشیم، مطمئن باشید بی جواب نمیمونه. کسی خونه خدا بره، خدا میاد خونش. خدا که خونه ما هست، همه جا هست. گفتم بهتون اون حضوره، اون احساس حضوری که باید تو قلب تو باشه که عالم محضر خداست، اینو درک بکنی. بازم مثال میزنم. مسجد، فرض کنید مساجد بزرگ توی محله های بزرگ یا مسجد جامع ها تو شهرهای بزرگ، تو شهرهای کوچیک، مساجد اصلی مرکزی، باشون مأنوس باشیم، سر بزنیم، گاهی برای عبادت به اون مسجدها بریم. ما در بحث‌های زیارتی تو زیارت عاشورا اشاره کردیم. دیگه بازم مسجد میخوام براتون مثال بزنم. حرم امامزاده ها و حرم امامان از اون بالاتر.
حرم اهل بیت علیهم السلام و فرزندان بزرگوار اونها، اینا مسجده. سوره کهف خوندی دیگه، میگه وقتی اون مؤمنین بر اوضاع و احوال اصحاب کهف واقف شدن، گفتن لنتخذن علیهم مسجدا، یه مسجد میسازیم. در فرهنگ دین حرم مسجده. حرم امام رضا علیه السلام مسجد الرضاست. حرم حضرت معصومه سلام الله علیها مسجد حضرت معصومه است. یعنی شما میری در یک جایی که یه عبداللهی یا عباداللهی اونجا آرمیدن، وجود مطهر اونها اونجا خفته، اونجا خدا را یاد میکنی، اونجا برای خدا نماز به جا میاری، اونجا مناجات میکنی. خدا روزیتون کنه، خدا روزی ما هم بکنه. رفتی تا حالا دیگه حرم امام رضا تجربه کردی؟ یه وقت نماز صبحی، ظهر، عصری، به خصوص نماز صبح، مسجد گوهرشاد، بعد مسجد، بعد نماز، حس و حالی که تو مسجد گوهرشاد حاکمه، که البته کل حرم مسجده، باز کانون اون مسجد تو گوهرشاد، اینها رو همه شماها و ماها تجربه کردیم. من این مقدمه رو گفتم راجع به مسجد. حالا از این مقدمه رد بشیم. توی فرهنگ قرآن یکی از فلسفه های جنگ و جهاد که خدا اجازه داده آدمها برای دفاع یا برای به هر حال گسترش کلمه حق با اونایی که مانع راه او هستن بخوان بجنگن. یکی از جاهایی که صحبت از اجازه جنگ و اجازه جهاد داده شده تو قرآن کریم برای حفظ و حراست از مسجد هست. مسجد ها رو باید نگه. حالا آیه‌شو براتون میخونم، سوره حج. هستن آدمایی که متاسفانه حرف خدا پیغمبر رو گوش ندادن، حتی از عقلشون درست استفاده نکردن. اینا شدن دشمنان خدا، اینا شدن سربازان شیاطین. این وجود دارن این آدم ها. هممون هم میدونیم. همین امروز من و شما داریم با هم صحبت میکنیم، میبینید دنیا به هر حال اوضاعی که در دنیا حاکمه همتون دارید میبینید، هممون داریم میبینید. رژیم غاصب صهیونیستی رو ببینید، استکبار جهانی رو ببینید، دولت‌های منافق، بعضی از دولت‌های منافق رو حتی تو کشورهای اسلامی و تو منطقه خودمون میتونید ببینید. اینها منافعشون رو در گسترش حزب شیطان، کلمه شیطان، مقابله با خدا، مقابله با عدالت، اینا منافع خودشون اینجا میبینن. اینا تمامیت خواه هستن. اینا ثروت طلبانی هستن که میگن ثروت دنیا فقط مال ما، قدرت دنیا فقط مال ما، همه چیزو برای خودشون میخوان. انسانهای آزاده رو میخوان به بردگی بگیرن. خب این افراد یکی از نقطه های کانونی که هدف قرار میدن تا نابودش کنن مسجد هست. مسجد اگر از بین بره، مسجد اگر نابود بشه، اینا خیلی به هدفشون نزدیک میشن. چون پایگاه ذکر خدا، پایگاه یاد خدا، پایگاه رفاقت با خدا، پایگاه پناهندگی به خدا مسجد هاست. لذا اینا مسجد ها رو هدف میگیرن. چجوری مسجد ها رو هدف میگیرن؟ گاهی اصلا قصد تخریب دارن، میگن آقا این مسجد رو باید نابود کنیم. شما نگاه کنید همین دستهای حالا بگیم پیدا و پنهانی که در کمین مسجد الحرامن، یا مسجد الحرام رو چیکارش کنیم؟ برنامه میریزن چجوری کی با چه قصه‌ای بتونیم کاری کنیم مسجد الحرام نابود بشه. یا مسجد پیغمبر رو جرئت نکردن دست بزنن، اما مسجد اهل بیت رو در بقیع، حرم اهل بیت مسجد خداست، تخریب کردن. در طول تاریخ چندین بار حرم امام حسین علیه السلام رو تخریب کردن. همین کسانی که در قالب تروریستی داعشی ها تو سوریه حضور پیدا کرده بودن، کجا رو هدف گرفته بودن؟ حرم حضرت زینب، اون مسجد کانونی سوریه که مسجد کانونی محور مقاومت بود. اینا اونجا رو هدف داشتن، میخواستن با خاک یکسان بکنن. هنوز هم آرزوشو دارن. یا مساجد رو در سایزها و مساقهای کوچکترش، از یک
مدل از مقابله با مسجد تخریب، از بین بردن، منهدم کردن. اما فقط به این خلاصه نمیشه. نابود کردن مسجد گاهی هم نرم افزاریه. آقا مسجد بذار باشه، ولی یه کاری کنیم از این که قانون یاد خدا باشه، قانون فراموشی خدا بشه. مسجد غصب میشه عملا. غصب مسجد به نفع شیطان، نعوذ بالله. خود قرآن کریم اشاره میکنه به مسجد ضرار. مسجد ضرار اونم اسمش مسجده، ولی خدا میگه مسجد ضراره. این مسجدی که از توش ضرر در میاد. این در مقابل پیغمبر ساخته شده، در مقابل ولایت ساخته شده، در مقابل خدا ساخته شده. این مسجد اسمش مسجده، ولی تحت سیطره و سلطه شیطانه. بیان کاری کنن به لحاظ نرم افزاری اون مسجد کارکرد مسجد بودن خودش رو از دست بده، تهی بشه از مفهوم مسجد بودن. اینم نوعی خراب کردن مسجد. قرآن کریم از این تعبیر میکنه به صد، تعبیر میکنه به منع، تعبیر میکنه به هدم، تعبیرهای مختلفی داره. نابود کردن مسجد. حالا که فهمیدیم آدمایی هستن میخوان مسجد رو از بین ببرن، پس باید آدمایی هم باشن که نذارن. چجوری؟ اینجا پای جهاد میاد به میدون. یه وقت جهاد نظامی، یه وقت جهاد فرهنگی. جهاد نظامی اون جایی که نیروی مهاجم به شکل نظامی حمله کرده، مساجد رو میخواد از بین ببره، با جهاد نظامی باید در مقابلشون ایستاد. جهاد فرهنگی اون وقتی که نیروی مهاجم میخواد با تبلیغات، با فرهنگسازی غلط، با توطئه های سیاسی کارکرد مسجد رو از بین ببره. جهاد سیاسی، جهاد فرهنگی میخواد. این میشه مجاهدت برای حراست و حفاظت از مسجد که قانون عبادت خداست، که عبادت مناسک عبودیته، که عبودیت فلسفه خلقته. دیگه از این بالاتر چیزی نیست. همینجا دوست دارم سلام و صلوات الهی رو مطالبه کنم، مسئلت کنم برای ارواح پاک شهدای مدافع حرم. شهدای مدافع حرم کیان؟ کسانی که جان با ارزش خودشون رو تقدیم کردن برای حفظ و حراست از مسجد. حالا من آیه 40 روی حجم با هم بخونیم. و لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض، اگر نبود که خدا بعضی از مردم رو با بعض دیگر دفع میکند، یعنی شرشون رو دفع میکنه، لهدمت صوامع و بیع و صلوات و مساجد، اگر نبود که خدا به وسیله جهاد بعضی از مردم با بعضی دیگه از در واقع شر اونا رو دفع میکنه، اون وقت شاهد این بودیم که صومعه ها، کلیساها، نمازخانه ها و مسجدها منهدم میشد. حالا هر کدوم در زمان خودشون. یه زمانی مسجد صومعه است، در زمان مربوط به خودش صومعه مسجده. یه زمانی کلیساها مسجده. یه زمانی خود در واقع مساجدی که امروز ما در اسلام و قرآن مطرح میکنیم ماهیت و مصداق مسجده. حتی در زمان واحد، همین الانش، همه حقیقت که به گوش همه نرسیده. خیلی از مؤمنانی هستن که مسجدشون هنوز کلیساست، حقیقت اسلام به اونا نرسیده. هر جایگاه و پایگاهی که خدا در اونها یاد میشه، میگه یذکر فیه اسم الله کثیرا، این جاهایی که اسم خدا در اونها زیاد یاد میشه. میگه اگه نبود که خدا شر بعضی از مردم رو با بعض دیگه دفع بکنه، شاهد این بودیم که پایگاه های عبادت و ذکر خدا در حقیقت مساجد منهدم میشدن، از بین میرفتن، همون جایگاه هایی که اسم خدا در اونها زیاد یاد میشه. بعد میفرماید که ولینصرن الله من ینصره. آقا هر کس خدا را یاری کنه خدا یاریش میکنه. الان شما به من بگید تو این آیه هر کس خدا را یاری کنه یعنی چی؟ هر کس خدا را یاری کنه یعنی هر کس بیاد مجاهدت کنه برای حفاظت از مسجد. هر کس بیاد مال و جانش رو بذاره مجاهدت، یا نظامی یا فرهنگی یا سیاسی یا اقتصادی، مجاهدت کنه برای حفظ مسجد، جلوگیری از نابودی مسجد. این میشه
من ینصره، کسی که خدا رو داره یاری میکنه. خدا وعده کرده قطعا یاری میکنم کسانی را که یاری میکنن منو. ان الله لقوی عزیز، همانا خدا قوی عزیز، شکست ناپذیره. خب حالا اینجا یه توصیفی از این یاری کنندگان خدا ارائه میشه که ما رو وارد یه فاز جدیتری از بحث مسجد میکنه. تا اینجا حرفایی که زدیم در جای خودش مهم و حائز اهمیت، اما میخواد یه مقدار نگاه ما رو به مقوله مسجد متحول کنه با این بحث. میگه اینایی که خدا رو با حفاظت و حراست از مسجد یاری میکنن کیان؟ چه ویژگی دارن؟ میفرماید الذین، آیه 41، اینا کسانی هستند که ان مکناهم فی الارض، اگر ما اینها رو در زمین مکنتی بدیم، تمکنی بدیم، یعنی چی؟ حکومتی بدیم، یه نفوذی براشون در زمین ایجاد بکنیم. اگر ما اینا رو در زمین حکومتی ببخشیم 4 تا کار انجام میدن. اقاموا الصلاة، نماز رو به پا میدارن. و آتوا الزکات، زکات رو میپردازن. و امروا بالمعروف، امر به معروف میکنن. و نهوا عن المنکر، و نهی از منکر میکنن. ولله عاقبة الامور، عاقبت امور متعلق به خداست. چی شد؟ صحبت از حفاظت از مسجد بود. صحبت از این بود که جهاد کنیم تا مساجد نابود نشه. این چه ربطی داره به حکومت؟ الذین ان مکناهم فی الارض، اینایی که دفاع از مسجد میکنن، این مدافعان مساجد خدا، اینا کسانی هستند که اگر حکومت بهشون بدیم این 4 تا کارو میکنن. این نشون میده دفاع از مساجد الهی درست در تماس با مقوله حکومته. شما در سیره پیغمبر گرامی اسلام میبینید مسجد کانون حکومت پیغمبره. همین امروز هم الحمدلله همین رو شما میتونید آثاری از اون رو مشاهده کنید. کانون حکومت اسلامی مصلاست، مسجد خداست، کانون حکومته. چون حکومت خداست، خونه خدا مسجده. از قلب تپنده مسجده که باید رگ و ریشه ها جدا بشه در کل پیکره جامعه اسلامی، اون حقیقت رو به گردش در بیاره و عدالت رو به گردش در بیاره. مسجد پایگاهه، مسجد قانونه. حالا درسته امروز متاسفانه در جامعه ما اون نگاهی که باید و شاید به مسجد نمیشه، چون خود اقامه نماز درست درک نشده، به خاطر همین مسجد هم درست درک نشده. اقامه نماز الان 30مین برنامه ماست. شما میبینید چه مبحث پروپیمون و چند بعدی و جدی و پیچیده خود مقوله اقامه نماز. حالا به تناسبش مسجد همینطور. در حقیقت اقامه نماز تو این آیه کار حکومت الهیه. یعنی یکی از کارهایی که حکومت الهی باید اجرا کنه، دنبال کنه، اقامه نمازه. پایگاهش کجاست؟ مسجده. میگه پس مساجد رو باید ازش دفاع کنید، جلوی نابودی مساجد رو بگیرید، جلوی منهدم شدنشون رو بگیرید. اون وقت این بشه کانون حکومت الهی. حالا از کانون مسجد 4 تا کار رو مدیریت کنید. سوال: مساجد جایگاه و پایگاه مدیریت کدوم وظیفه ها و رسالت های حکومت الهی و اسلامی هستند؟ 1. برپا داشتن نماز. آقا برپا داشتن نماز بر اساس این آیه یه وظیفه صرفا من شخص نیست، صرفا من که دارم میگم، شما که داری میشنوی، نه. برپا داشتن نماز یه امر حاکمیتی هم هست. چقدر از جنبه های برپا داشتن نماز تا اینجا ما داشتیم و بهش توجه داشتیم که نیاز به حضور حاکمیتی و نیاز به قدرت حاکمیتی داره. آقا مثل چی؟ بلافاصله در محور دوم اشاره میکنه و آتوا الزکات، مثل زکات. نماز، توحید، زکات، عدالت. حکومت اسلامی بر پای توحید
میخواد عدالت رو به مردم هدیه کنه. اینو بارها گفتیم، آیه 25 سوره حدید، آیه 213 سوره بقره و خیلی جاهای دیگه قرآن بهش اشاره شد. عدالت رو میخواد به مردم هدیه کنه. این عدالت با اقامه نماز و بعد ثمره ایتاء زکات از این اقامه نماز باید بیاد بیرون که بشه عدالت. مسجد پایگاه و جایگاهی برای مدیریت اقتصادی اسلامی نسبت به جامعه است. اقتصاد اسلامی محورش زکات، پایگاه زکات مسجد. حالا درسته امروزه در مساجد ما در حاشیه نماز کمک به فقرا اینا، نه خیلی جدی تر از این حرفا. یعنی باید انشالله بریم به سمتی که مساجد ما از بزرگ به کوچیک طبقه بندی شده، مقوله اقامه نماز و مقوله ایتاء زکات رو تدبیر کنه، مدیریت بکنه. حالا ببینیم چه لوازمی لازم داره. مسجدی که بی تفاوت به اقتصاد اسلامی باشه، این مسجد هنوز به کمالش نزدیک نیست. ما فاصله داریم از کمال این مسجد. نتونستیم، اینجوری بگم بهتره، نتونستیم کمال بهره برداری رو از این مسجد داشته باشیم. کمال بهره برداری رو نداشتیم. خب وقتی این دوتا رکن اقامه نماز و ایتاء زکات در کنار هم به کانونیت و محوریت مسجد اتفاق افتاد و در واقع حکومت با محوریت مسجد این وظایف خودشو به نحو احسن پیگیری کرد و دنبال کرد، حالا دو تا کار دیگه از کانون مسجد باید اتفاق بیفته: امر به معروف، نهی از منکر. اگر مسجد منهای توجه به اقامه نماز نه فقط نماز صبح ظهر عصر مغرب عشاء، اقامه نماز با همه جنبه هاش، و منهای توجه به ایتاء زکات یعنی تأمین عدالت در جامعه، منهای اینا صرفاً بخواد بیاد تو وادی امر به معروف و نهی از منکر، این پایه هاش سسته. آقا ما میبینیم یکی از معضلاتی که ما امروز داریم تو جامعه اسلامی اینی که اینقدر به مساجد خلاصه کم توجهی میشه، کم رونق. بعضی از مساجد ما میری میبینی جز یه عده‌ای که احیانا به هر حال کار خاص دیگری از دستشون بر نمیاد، بقیه مسجد نیستن. مسجد خیلی کم رونقه. البته حضور بزرگتراتون مسجد با یه افتخاره و نورانیته، ولی نه فقط اونا. پس جوونا کشن، پس نیروهای کار کجان، پس بازاریا کجان، کارمندا کجان، کارگرا کجان؟ چرا این مسجد اینقدر یه جاهایی البته بهش کم توجهی داره میشه؟ نکنه به خاطر این باشه که خاصیت ملموسی از این مسجد متوجه مردم و زندگی مردم نشده؟ نکنه به خاطر این باشه که مسجد بهش نگاه سکولار شده، مسجد از زندگی مردم جداست؟ مسجد باید مأمن باشه، پناهگاه باشه. مردم باید بتونن با رجوع به مسجد مسائل فردیشون، مسائل خانوادگیشون، مسائل محل و اجتماعشون، اینا رو باید بتونن با مراجعه به مسجد راه حلش رو پیدا کنن. مردم باید بتونن با مراجعه به مسجد در پرداخت و دریافت زکات فعال باشن. مسجد نقش فعال ایفا کنه برای ایجاد عدالت اجتماعی، کمرنگ کردن اختلاف طبقاتی. مسجد محلی باشه برای رتق و فتق امور دنیا و آخرت مردم. اگر این بود، اون وقت این مسجد بهترین جایگاه و پایگاه برای امر به معروف نهی از منکر است. افرادم میان میشینن با عشق و علاقه استقبال میکنن، میشه در پایگاه مسجد دین رو، اسلام رو، قرآن رو به اونها معرفی کرد. حالا راجع به امر به معروف نهی از منکر در سوره آل عمران مطالب قابل توجهی مطرح شده. ما یک کتاب کوچیکی هم راجع بهش داریم و دوره‌ای هم داشتیم، حدود 10 جلسه تو سایت خود بنده بارگذاری شده، قابل استفاده است. مثلا خود امر به معروف چیه، نهی از منکر چیه. خب ما از این آیاتی که خوندیم، یعنی 40 و 41 سوره حج، حکومت با مرکزیت مسجد رو تونستیم استفاده کنیم و متوجه شدیم که اگر چنین
تمرکزی برای اقامه نماز و ایتاء زکات با محوریت حکومت و با قانونیت مسجد اتفاق بیفته، امر به معروف و نهی از منکرم مسیر خودش رو پیدا میکنه. خب در پایان سوره مبارکه حج 2 آیه داریم که بازم مربوط به همین مبحثه و حسن ختام مبحث نماز از سوره حجه. این 2 آیه رو میخونم و راجبش با هم یکم صحبت میکنیم که این مبحث درس آموزه سوره حجمون از نماز کامل بشه. یا ایها الذین آمنو ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. ای کسانی که ایمان آوردید 4 کار انجام بدید. 1، اهل رکوع باشید. راجع به رکوع تو همین برنامه‌های ملاقات صحبت کردیم. اهل سجود باشید، نهایت خضوع و فروتنی در مقابل پروردگار. حالا رکوع و سجود هر دو از افعال نماز. اهل عبادت پروردگار باشید. رکوع و سجود که به هم پیوست نمازی رو شکل میده که باش خدا عبادت میشه. اینجا واعبدوا ربکم در واقع تمثلی از اقامه نمازه. خروجیش قراره چی باشه؟ این رکوع و سجده و عبادت. وافعلوا الخیر، یادتون میاد تو بحث توسل گفتیم فعل الخیرات، گفتیم جز با توسل، جز با ولایت. وافعلوا الخیر، خیر رو انجام بدید. لعلکم تفلحون، یعنی عبادتی که خروجیش بشه خیر. دیگران از تو در امان باشند، دیگران از تو خیر ببینن، نفع تو به بقیه برسه، نگاهت برای بقیه درمان باشه، مرهم باشه، حضورت باشه، اینا میشه خیر. وافعلوا الخیر و جاهدوا فی الله حق جهاده. حالا گفتیم در این سوره اون لولا دفع الله الناس بعضهم به بعض چی بود؟ جهاد برای حراست و حفاظت از مسجد. مسجد پایگاه چی بود؟ عبادت خدا. تو آیه 77 عبادت خدا رو ترسیم کرد. حالا میگه و جاهدوا فی الله حق جهاده. من میخوام بگم یکی از مصادیق جاهدوا فی الله حق جهاده اینجا این نیست که خیلی رکوع کن، خیلی، اون به جای خود، هرچی میتونی رکوع، هرچی میتونی سجده، هرچی میتونی عبادت خدا، هرچی میتونی فعل خیر انجام بده. اما یه مصداق جهاد با توجه به سوره یعنی چی؟ یعنی مسجد را پاسداری. نذار مساجد از بین بره، نذار مساجد کم رونق باشه، نذار مساجد به انحراف کشیده بشه، نذار مساجد ویران بشه. مساجد خونه خداست. خونه های خدا رو محترم بشمرید، در حفظش، حراستش، رونقش، آبادانیش، نزدیک شدنش به فلسفه وجودیش که اقامه نماز، ایتاء زکات، امر به معروف، نهی از منکر. این میشه جاهدوا فی الله حق جهاده، اونطوری که باید جهاد کنید در راه خدا. هو اجتباکم، خدا شماها رو یه جورایی اسارید، شما تاریخ حرکت کرده رسیده به شماها. هو اجتباکم، شما رو انتخاب کرده، شماها رو برگزیده، شماها اساره گیری شده خلقتید، نوبت شماست. البته و ما جعل علیکم فی الدین من حرج، خدا نمیخواد شماها رو به حرج بندازه، یه تکلیف مالایطاقی رو دوش شما بگذاره که از عهده شما بر نمیاد. آقا به اندازه توانت، به اندازه توانت در خدمت مسجد باش، به اندازه توانت در خدمت عبادت خدا و در خدمت خیر رسوندن به خلق خدا باش. این ملت ابیکم ابراهیم، این آیین پدرتون حضرت ابراهیم بوده. حضرت ابراهیم رو چی فرمود خدا تو قرآن؟ ای ابراهیم خونه منو تطهیر کن، آماده کن برای رکع السجود، برای رکوع کنندگان، سجده کنندگان. هو سماکم المسلمین من قبل، ابراهیم کسی بوده که از قبل شماها را مسلمان نامیده. و فی هذا، و در چنین مجاهدتی، لیکون الرسول شهیدا علیکم و تکونوا شهداء علی الناس. شما نگاه کنید به پیغمبرتون، از پیغمبرتون الگو بگیرید، مردم دنیا هم به شما نگاه کنن، از شما الگو بگیرن.
شما به رسول خدا نگاه کنید، ببینید نگاهش به مسجد چه بود، از او یاد بگیرید. مردم دنیا هم به شما نگاه کنن، از شما یاد بگیرن. حالا مسجد رو داشتید، بسم الله فاقیموا الصلاة و آتوا الزکاة. حالا که مسجد رو داشتید، نماز رو به پا دارید، زکات رو بپردازید. مسجد کانون نماز است و زکات. آقا تو آیات قبلی آخه امر به معروف نهی از منکر هم گفته بودی، اون چی میشه؟ آیه ادامه‌شو ببین، واعتصموا بالله هو مولاکم. اعتصام کنید، ریسمان خدا رو دور مچ بپیچید، محکم بگیرید. آقا اون امر به معروف نهی از منکر بود، این اعتصامه. سوره آل عمران آیات امر به معروف نهی از منکر رو برید یه بار بخونید، میبینید در اون جایی که میخواد بگه امر به معروف و نهی از منکر، همونجا میگه واعتصموا، همونجا میگه چنگ بزنید به ریسمان الهی. در واقع امر به معروف و نهی از منکر دو تا رفتار دینی برای چنگ زدن به ریسمان الهی. قرآن کریم منبع اصلیشه، ولایت اهل بیت علیهم السلام جفت قرآن کریمه. هر دوتا شما در همون بحث معروف و منکر سوره آل عمران بحث کردیم تو اون آیات. توصیه میکنم یه وقتی فرصت داشتید این بحث معروف و منکر رو دنبال کنید، هم کتابچه ای داره، هم دوره تدریس شده ای داره که تو سایت بنده هست، قابل دسترسیه. فکر میکنم خیلی مفید باشه و این بحثم برایتون بیشتر باز میکنه. هو مولاکم، خدا مولای شماست، فنعم المولا و نعم النصیر. چه خوب مولای خدا و چه خوب یار و یاوریه. پس ببینید در این آیات آخر چه اتفاقی افتاد. اول خود ما رو دعوت کرده به عبادت، رکوع، سجده، عبادت، رفتار خیر. بعد فرموده جهاد کنید در راه خدا، حق جهاد، تمام جهادی که توانتون رو به کار بگیرید. خب این جهاده یه مصداقش میشه چی؟ بله یه مصداقش میشه عبادت حد اکثری تا جایی که مقدورته، اما یه مصداقش طبق سوره میشه مدافع مسجد بودن، حامی مسجد بودن، مروج مسجد بودن، مبلغ مسجد بودن، کمک کردن به اینکه مسجد در مسیر اصلی خودش قرار بگیره، جلوی انحراف مسجد رو گرفتن. اینا میشه حق جهاد درباره خدا. اینا رو باید داشته باشیم. حالا اگر این اتفاق افتاد، این مسجد رو بکنید پایگاه اقامه نماز، ایتاء زکات و اعتصام به خدا، یعنی امر به معروف و نهی از منکر. انشاءالله خدا به شما و ما توفیق عطا بکنه که در خدمت فرهنگ اقامه نماز بمونیم، یاد بگیریم، مبلغ باشیم، حامی باشیم، راهو با قوت انشاءالله ادامه بدیم. حالا یه مطلبی هم گوشه ذهنم اومده، میگم اینم بگم بعد بحث رو جمع کنم و خداحافظی کنم. در واقع برای احیاء مساجد ما اینی که هست و خدا رو شاکریم، ولی برای احیا و تقویت مساجد باید یه قدم هایی برداشت. حالا اگر از این حقیر سوال میکنید که چه قدمی برداریم، من فکر میکنم یه گام خیلی مهمش تدبر در قرآنه. خیلی مهمه، چون قرآن کتاب مسجده، زیربنای مسجده و در واقع با قرآن مسجد شناخته میشه. و گام دومی که بعد از تدبر در قرآن برای مساجد به طور خاص باید برداریم، همین اقامه نمازه که امروز برنامه ملاقات داره دنبال میکنه. چقدر میتونه به تحول و تکامل بحث مسجد در جامعه ما کمک بکنه. یا علی مدد.